معرکه باشه لشگر باشه صحبت از فتح خیبر باشه طبیعیه بعد از پیغمبر همه نگاه ها به حیدر باشه تصور کن علی ذوالفقار رو میگیره بعد کشتن مرهم به سمت در میره حالا برگرد و ببین روی اون کوه اون فلانی نیستش که داره در میره لحظه عین شین و قافیده شین هر مسافیده لعنت به کسی که با تو داره اختلافیده تو اگر خدا نیستی من نمیدونم کعبه پس چرا فقط برای تو خورده شکار حیدر مولا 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 علی مولا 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 علی جونم فدا همت مولا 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 علی مولا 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 علی مولا فریضه باشه واجب باشه وقت اذان مغرب باشه نماز جماعت به امامت علی ابن ابی طالب باشه تصور کن علی نمازو که میبنده خود فاطمه هم ذوق میکنه میخنده به خدا ما 1000 ساله طی اینیم که ثابت بکنیم علی خداست یا بنده شاه لون که شب حیدر عزت و شرف حیدر شاه دین مصطفی خلیفه خلف خوش به حال اونی که رو به روی ایوونه سجده میکنه هر دفعه و میاد نجف حیدر مولا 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 علی مولا